سلام و درود به همه دوستای عزیزمون. 2 سال پیش ما رفته بودیم یه شهری به اسم ماکائو که توی جنوب چینه، جزء خاک چین حساب میشه ولی در عمل یه جورایی یه کشور مستقله و منطقه خودمختار چینه و تا همین 30 سال پیش هم جزئی از پرتغال بوده و امروزه تبدیل شده به لاس وگاس آسیا. یه ویدیو از این ماکائو ما تهیه کردیم و توی سفر که بودیم دادیمش به یه ادیتور. این ادیتور متاسفانه اولین پروژه‌ای بود که باش کار میکردیم و متاسفانه اول تا آخر ویدیو همینجوری صداهای عجیب و غریب دینگ و دونگ و تاق و توق گذاشته و یه جورایی اون ویدیو هدر رفت و خیلی از بیننده ها خب نتونستن درست ازش لذت ببرن. به خاطر همین از همون موقع فایلای این ویدیو رو ما نگه داشتیم که سر یه فرصت دیگه که باز دوباره برگشتیم آسیای شرقی در کنار ویدیوهایی مثل ژاپن و کره و اینجور جاها این ویدیوی ماکائو رو هم دوباره بدیم یه ادیتور بهتر برامون درست کنه و پخشش کنیم. خلاصه بالاخره موعدش رسید. یه ورژن خیلی خلاصه از این ویدیو ماکائو لاس وگاس آسیا رو براتون ترتیب دادیم که بشینید ببینید و اون مزاحمت‌های عجیب و غریب سمعی و بصری دیگه براتون پیش نیاد. بریم با هم ماکائو لاس وگاس آسیا رو ببینیم. اومدیم کشور ماکائو در وزن کاکائو. اینجا منطقه خودمختار چین حساب میشه. قبلا جزء کشور پرتغال بوده تا همین 26 سال پیش و همچنین بهش میگن لاس وگاس آسیا. توی این ولاگ با جزئیات کامل این کشور زیبا و متفاوت آشنا میشین و میبینین که چقدر شبیه لاس وگاسه. اینم از پول ماکائو که تا رسیدیم پولش رو گرفتیم. این 1000 تاش میشه بودن $120 آمریکا. با سرویس خود هتل میریم هتل. رسیدیم به هتلمون استودیو سیتی. چقدر خفنه. بالاخره کلیدامون رو تحویل گرفتیم و طبقه 31 بهمون جا دادن. خب بریم که این اتاق هتل ماکائومون هم ببینیم. به عجب اتاقی. چقدر هم آب گذاشته. اوه چه خبره. اینم از دستشوی و حمومش. خب واقعا من که خیلی دوست داشتم این هتلو. همین الان گشت و گذارمون رو تو کشور ماکائو شروع کردیم. اینجا هتل خودمونه استودیو سیتی. این هتل تم استودیو داره، استودیوی فیلمبرداری رو داره. این هتل پاریسش چه ابهتی داره. واو ببین قشنگ یه ساختمون فرانسوی با ابعاد قصر گنده و اینجا برج ایفل. هتل دیگه هم که داره اسکوزاری هتل هست. وگاس مثلا هتل پاریس به اسم هتل پاریسه ولی اینجا پاریسیانه. اینجا هر تم هتلی که هستش و یه یان گذاشته، یعنی اهل اونجا، اهل اون کشور، اهل اون شهر. چقدر خوشگله این. اینجا الان خیابون استریپ ماکائو بهش میگن کوتای استریپ که مثل لاس وگاس استریپ که یه دونه خیابون معروفه که همه هتل‌های معروفش تو امتداد اون خیابون قرار دارن. اینجا هم همچین خیابونی داره ولی همونطور که می‌بینید مثل لاس وگاس نیست که پر آدم باشه و همینجوری شلوغ پلوغ باشه. تو این هتل‌هایی که راه میری توی لاس وگاس همیشه اگه یه همچین فضایی میدیدی، الان یه دونه صف اونجا میدیدی که همه منتظرن وارد کلاب بشن برای شب. اینجا همچین چیزی نمیبینی اصلا. کلن جو فرق داره، فاز فرق داره. اون طرف ببین چی رو داریم. هتل لندنر یعنی اهل لندن و ساعت معروف لندن به اسم بیگ بن. هتل ونشیان ماکائو بزرگترین کازینوی دنیا. اینم کانال ونیس بیرونی هتل ونشیان. ولی اختلاف بزرگش با ونیس وگاس اینه که اونجا پر قایقه. تو شب هم همینجوری قایقا آدما رو میبرن میارن ولی اینجا هیچی قایق نیست. بریم داخل و حالا ببینیم. اصلا در بدو ورود پشمامون ریخت. تزیینات این همون لاس وگاس ها. این سقفش طرحهای موزه واتیکان داره که حالا هرچند واتیکان
توی ونیس نیست ولی سبک ایتالیاییه دیگه. ببینین چه سقف بلند و چه نقاشی قشنگی روی سقفه. با یه درخت کریسمس خفن. این کازینوی ونشیان بزرگترین کازینوی دنیا. این طرف هم قسمت دستگاهاشه که دیگه میرن پای دستگاه بازی میکنن. مثل اینکه اینجا خیلی از لاس وگاس جدی‌ترن روی قوانین ضد فیلم برداریشون که یه وقت کسی تقلب نکنه با استفاده از دوربین و اینا. چون که شب همه چی تعطیل بود و ما انتظارشو نداشتیم خیلی وقتمون کمه برای گشتن ماکائو، ولی ما میتونیم مگه نه بریم فردا صبح بهتره کنیم. صبح همگی بخیر. قبل از اینکه ماجراهای امروز که روز اصلیمون در ماکائو هست شروع کنیم، خواستم راجع به این کشور، تأسیسش، استعمارش و استقلالش همه چیش بهتون توضیح بدم. اینجا توی میدون پرتغالی شهر هستیم. چقدر سبک شهر پرتغالیه، چقدر معماری‌ها و همه چیز پرتغالیه و دلیلش اینه که اینجا 440 سال دست کشور پرتغال بوده. به اعتقاد خیلی‌ها اون زمان پرتغال قوی‌ترین کشور دنیا بوده و حالا اینجا رو مسالمت آمیز میگیره از چین. میاد اینجا اولش سعی میکنه به زور بگیره، بعد میبینه نه این سر دنیا زورش نمیرسه از امپراتوری قدرتمندی مثل چین بخواد زمین بگیره. میاد بهشون میگه که آقا ما اینجا رو میایم براتون میسازیم، خفن میکنیم، از اینجا استفاده میکنیم برای تجارتمون، سالیانه هم بهتون یه پولی میدیم که اون موقع معادل چند تا کیسه نقره و اینجور چیزا حساب کرده بودن و خلاصه اینجا رو از چین اجاره میکنه در واقع و 440 سال جزء پرتغال باقی میمونه. همین سال 1997 که پرتغال اینجا رو رها میکنه و به چین واگذار میکنه، شهروندای اینجا سیتیزن پرتغال بودن، یعنی پاسپورت پرتغالی میگرفته. هر کی اینجا به دنیا میومده پاسپورت اصل پرتغال میگرفته و اینجا رسما منطقه خودمختار چینه، ولی همچنان میتونی به عنوان یک کشور جدا در نظرش بگیری به خاطر اینکه دولتش جداست، واحد ارزش جداست، نمیدونم از نظر ورزشی، تیم فوتبال، سیستم اداری، حتی مهاجرتی. مثلا اینجا ما با پاسپورت کانادایی اومدیم، اصلا ویزا نمیخواست، در صورتی که اگه میخواستیم بریم چین ویزا میخواستیم. حالا دلیلی که اینجا شبیه به لاس وگاس شده چیه؟ اینه که وقتی که اینا مستقل میشن از کشور پرتغال به این نتیجه میرسن که باید یه تمرکز اقتصادی داشته باشن و از قدیم اینجا یه دونه کازینویی بوده به نام لیسبون که یه کازینوی خیلی بزرگی بوده و فکر میکنن که اینجا چون هم خیلی کشور کوچیکیه مثل هنگ کنگ هم نیستش که بخوان خیلی صنعتیش بکنن، برای همین فکر کردن گفتن که تمرکز اقتصادی میتونه برای توریستا باشه و برای همین یه دونه کازینویی هم که اینجا بوده توی همین کشور و خوبم گرفته بوده، میان فکر میکنن که بیان اینجا رو تبدیل به لاس وگاس کنن و گفتن اینجا رو کامل میکنیم کازینوهای مختلف میزنیم و سال 2007 تازه اینجا شروع میشه که شبیه لاس وگاس بشه. حالا 2 ساعت بریم عقب و ماجراهای امروز رو از صبح شروع کنیم. اولین مقصدی که اومدیم این معبد پشت سر منه. این معبد خیلی خیلی قدیمیه، توی قرن 15 درست شده و قبل از اینکه اصلا پرتغالیا بیان اینجا رو بگیرن. توی این تنور عوداشون رو روشن میکنن که بعد ببرن جلوی معبد. خانم همجوری داره میاد بالا، به هر کدوم از اینا یه ادای احترامی میکنه و ادامه میده. دیگه رسیدیم به بالاترین نقطه این معبد، بعد دیگه اینجا مثل که پولشون نرسیده مجسمه بزرگ بزنن، این مجسمه کوچولو رو گذاشتن. آرزوش خیلی گنده بوده که اینو داده بیرون. وای چه عودی. خیلی متعجبم که این قسمت‌های کثیف شهر رو هم داریم می‌بینیم. اصلا بهش فکر نمی‌کردم که ماکائو که اینقدر پیشرفته است و پول داره یه همچین جاهایی هم داشته باشه. رسیدیم به قسمت پرتغالی شهر. این خیابون هم مثل اون همون خیابونه که پر از هتل‌های لاکچری و 4-5 ستاره بودش. الان ما تو جزیره شمالی هستیم. کلا ماکائو 2 تا جزیره است. البته این یکی بالایی شبه جزیره است که راه داره به کشور چین. پایینیه که اون هتل‌های مثلا پاریس و ونیس و اینا هستن. خودش جزیره است که یه پل داره وصل میشه به این قسمت.
حالا یه چیزی که تو توضیحات راجع به این کشور و پاسپورتش نگفتم اینه که هنوز خیلی از مردم اینجا پاسپورت پرتغالی دارن، ولی خب دیگه اکثرشون اومدن روی تغییر دادن به پاسپورت ماکائویی، به خاطر اینکه یه پاسپورت خیلی قوی داره و حتی ماکائوی‌ها میتونن بدون ویزا به اروپا و منطقه شنگن سفر کنن که خود چینی‌ها نمیتونن. و روی پاسپورتش هم نوشته منطقه خودمختار چین ماکائو، ولی خیلی از پاسپورت چینی قوی تره. این قسمتش هم که از این غذا خیابونی‌های خوشبوی آسیایی داره. رسیدیم به سردر قلعه پرتغالی. یه سریا نیکا رو خفت کردن ازشون عکس بگیره. اینجا یکی از نمادهای پرتغالی این کشوره. اینجا رو برای حفاظت از این منطقه ماکائو ساخته بودن پرتغالیا و این سردرش هنوز به زیبایی و اقتدار خودش پابرجاست. حالا بریم وارد قلعه بشیم ببینیم این برش چه خبره. الان وارد یه مکان مقدس شدیم که حالت موزه درست درش آوردن و تمام چیزایی که از همون زمان پیدا کردن و اینجا قرار دادن. این هنرهای و مجسمه هایی که اینجا میبینین بین 100 سال تا 500 سال قدمت داره. همش مال بعد از اینه که پرتغالیا اینجا رو گرفتن. Cheers. حالا میخوایم یه سری هم به موزه ماکائو بزنیم. کاملا هم رایگانه برای اونو. ببین اینجا ادغام سبک پرتغالی و آسیایی رو داره به روایت تصویر نشون میده و حتی داخل کلبه ها نشون میده که مثلا حالا توی این کلبه های پرتغالی خانواده های چینی چجوری زندگی میکردن. خیلی جالبه. اینجا عروسک های خیمه شب بازی میگن، چی میگن به اینا رو نشون داده که تو فرهنگ اینا تئاترای اجرا با این عروسک ها خیلی رایج بوده. این در واقع درشکه‌ایه که داخلش عروس و داماد رو حمل کردن. اینجا قشنگ یه دونه در داره، بعد این میله ها رو میگرفتن از دو طرف و میبردن. این تختم تخت شب هجله شون، اتفاقا این واقعا مال دو تا از شخصیت‌های معروفشون هم بوده که اونجا نوشته. حالا اومدیم اینجا که از این پلا بریم بالا و برسیم به بالای قلعه. الان میرسیم به توپ تانک فشفشه. حالا داریم وارد قلعه میشیم از اینجا. همونطور که تا حالا باید متوجه شده باشید اینجا خیلی از خونه هاشون خیلی بیرون و ظاهر تر و تمیزی نداره، با اون که انقدر کشور خفن و سرانه درآمد بالاست و نمیدونم مدرنه و همه چیش خفنه، ولی ظاهر ساختمونا چیز دیگه رو نشون میده خیلی وقتا و این چند تا دلیل داره. یکی این که اینجا از سال 2007 که تازه شروع کردن که به سرعت اینجا رو کلاً تبدیل کنن به یه ورژنی از لاس وگاس، انقدر تغییرات سریع بوده که هنوز حتی فرصت نکردن که به ظاهر یه سری دیگه از مناطق شهر رسیدگی کنن. و یه نکته دلیل دیگه‌ش هم اینه که اصلا تو فرهنگشون نیست که ظاهر ساختمون خیلی براشون مهم باشه و بیشتر فرهنگ شهرهای کوچولوی مثلا دورافتاده چین رو داره همچنان و به خاطر همین خیلی براشون ظاهر این ساختموناشون اهمیت نداره. نم یکی از سوغاتی فروشی های این خیابون. چی انتخاب کردیم؟ ببینمش. اینو گرفتم. نگاه این قلعه پرتغالیه و آب و اون برجه همه چی توشه. ببین الان که ظهر شده چقدر این خیابونا شلوغ پلوغ‌تر شده. قشنگ حسابی دیگه داره میترکه.
مقصد بعدی که اومدیم اسمش هست لایت هاوس گیا یا فانوس گیا. اینم فانوسش. یکی از چیزایی که توی لاس وگاس نیست و اینجا هستش همین شهر باستانی روم و پلاسیومه. همینطور که میبینین اینجا اینقدر بزرگه که خیلی از شهرهای دیگر هم حتی بازسازی کردن و درست کردن. کالسیوم روم یکی از عجایب هفتگانه رو اینجا شبیه سازی کردن. ضمناً اینجا فیشرمنز وارف، بندر ماهیگیرا سمت جزیره شمالی ماکائو، شرقشه. بعد دیگه این یکی از جاذبه‌هاشه. حالا ما بعد این دوباره برمیگردیم جزیره جنوبی. اومدیم اینجا رو هم ببینیم. از اینجا که میای میرسیم به اسکله، میرسیم به آب. چشمانداز خوشگلی داره به این هتل‌ها و ساختمونای ترکیبی چینی پرتغالی. حالا از اینجا وارد این خطه رستوران‌های غذا دریایی میشیم که دیگه خاطر اینه که بهش میگن بندر ماهی فروشا. جالبه ولی که همچین روز توریستی رستوراناشونو بستن. امروز سالگرد تأسیس ماکائو، روز استقلالش از پرتغال و تبدیل شدنش به منطقه خودمختار ماکائو. خیلی سبکشو من دوست دارم. چقدر رنگارنگ و باحاله. اینجا هم نوشته ریو گریل و مارکت غذا دریایی. اینو نگاه غرفه غذا فروشی و قهوه فروشی. غذاش خیلی هیجان انگیزه. این سوپ غذا دریاییمون آورد، توش میگو داره، خرچنگ داره، اختاپوس داره، چیزای دریایی خیلی باحالی داره و واقعا کنار این کالسیوم الکی خیلی میچسبه. برگشتیم هتلمون، اومدیم یه سر بزنیم، یه سری چیز میز از اتاق برداریم و بزنیم راه. رستورانش همه میز و صندلی‌ها شبیه ماشین ساخته شده. اینجا رو نگاه کن، این رود 66 معروف آمریکاست که غرب به شرق آمریکا رو وصل میکنه. بعد من قبلا یه قسمتایی از این جاده رو رفتم و کل جاده کلا نمادش همین ماشینای خیلی قدیمی و این دخترای سبک اون زمانه. این دفعه توی روز اومدیم توی این استریپ کوتاهی ماکائو راه بریم، میبینیم که توی روز باحال‌تره. اینم که استودیو سیتی هتل خودمونه. هتل لاندنر چقدر دیتیل کار کرده. جزئیاتش خیلی خفنه. قشنگ انگار اومدی وارد انگلیس شدی. این دفعه توی روز اومدیم هتل ونشین و ببینید چقدر متفاوت نسبت به دیشب. هم شلوغ‌تره، هم کلی قایق توی کاناله. ما هم یکی از تور قایقش رو رزرو کردیم برای یه ساعت دیگه که بریم کانالش هم بهتون نشون بدیم. واقعا قشنگه، عین خود هتل ونشین لاس وگاس درستش کرده. عجب فضای پر زرق و برق و پر نور و تمیزی داره اینجا. همچنان وسط هتل ونشین قسمت مغازه‌اش. این هم میدون اصلی ونیس. چقدر انرژی و زندگی داره. این استیج هم که اینجا می‌بینید تقریبا هر یه ساعت یه بار روش برنامه‌های زنده اجرا میشه. در کانال ونیس کنار بزرگترین کازینوی دنیا در حال قایقرانی هستید.
اینجا پل ارتباطی بین هتل ونیس و لندنه. ببین این پل ارتباطی چقدر شبیه ایستگاه قطاریه که هری پاتر اینا میرفتن و من داشتم به این فکر میکردم که اینجا چقدر شبیه هری پاتره. بعد یهو اسم هری پاتر رو دیوار دیدم، یعنی واقعا عمدی بود این طراحیشون. چقدر چیزای جالبی توی پلش گذاشته. ایستگاه مترو گذاشته این وسط. ساعت حرکت این متروها رو داره، بلیط فروشیش هم داره. این آقا هم بلیط ها رو چک میکنه. الان اینجا وارد مغازه های قسمت لندن شدیم، هتل لندنر. واو این محیط این وسطش چقدر خفنه، واقعا آدمو یاد هاگوارتس و سالن‌های مجلل لندن میندازه. سربازای انگلیسی رو ببین در حال انجام وظیفه. چه اتوبوس خفنیه. از این اتوبوس هاست که باش لندن رو میرن میچرخن، نگاه روش داره پخش میکنه. اتوبوس های توریستی لندنه. نگاه تو این تاکسیه میشینی، بعد یه تجربه تاکسی رونی توی انگلیس و تو خیابونای لندن و اینجوری برات نمایش میذاره داخل ماشین. 你好，欢迎来到伦敦。Hi mate. 您好. Sorry for jumping in, but thanks for the ride. Now hold on tight. Jetzt. 太好了，虽然绕了点路。Well, it's nice to meet you and thanks for the ride. زیتین. سریع هم تولید به مصرف همه چی آماده کرد. اونو ببین چه کیوته. چه بامزه. دیگه کم کم داره تاریک میشه. تازه از این هتل لندن اومدیم بیرون، واقعا لذت بردم از این هتل لندنش. رسیدیم به هتل بعدی، هتل وی که فواره و موزیک داره و قراره از این تلکابینا رو سوار بشیم. بچه ما تقریبا 1 ساعت توی این صف وایسادیم تا به خاطر که رایگان بوده اینقدر صف داشته. آره بالاخره نوبتمون شد. نگاه تو چه صفی وایسادیم تا نوبتمون شد. اینم پایان برنامه‌ای که براش 1 ساعت تو صف وایسادیم، ولی واقعا خوب بود. ما الان اومدیم توی کازینوی گرند لیسبوا پلس، یعنی قصر لیسبون عظیم. اینجا خب قبلا جزء پرتغال بوده و اولین کازینویی که داشته لیسبوهای اوریجینال بوده که توی جزیره شمالی این کشوره. این گرند لیسبوا شعبه دومشه، شعبه خیلی جدیدترشه که توی این مرکز اصلی هتل‌های ماکائو زدن که حالت لاس وگاس داره، تازگی افتتاح شده. دیگه ما به این نتیجه رسیدیم که هتل لیسبونش همینه دیگه. آره و خیلی سیستم ساده ای داره. اومدیم یه هتل فضایی. اینجا هتل مورفیوسه که قراره که تم یونانی داشته باشه، ولی فکر کنم بیشتر مورفیوس ماتریکس و اینا رعایت کردن، چون ناکن کاملا یه حالت ماورایی و فضایی داره. بابا اینجا خیلی ماتریکسیه واقعا فضاش. بچه‌ها من دیگه ایمان آوردم که این مورفیوسی که اسم این هتل ازش اومده واقعا هیچ ربطی به مورفیوس یونانی نداشته، مورفیوس ماتریکس بوده کاملا منظورش. ببین حتی لوازم ربات فروشی هم داره. این دیگه مهر تاییده که اینجا تم یونانی نداره، تم
فضایی و ماتریکسی داره. حالا رسیدیم به هتل برادوی که تم نیویورکی داره و برادوی نیویورک. بیرونش اصلا نیویورکی نیست مثل لاس وگاس که برج آزادی و اینا رو بذارن. ولی خلوته ها، بستن قشنگ. ببین الان ساعت 8:50 است و اینجا قشنگ خلوته. مردم اینجا فکر کنم شبی 11-12 ساعت میخوابن دیگه با این حساب. رستوران اجرای زنده داره، خواننده‌اش دارن آمریکایی میخونن. To a small farm in Nebraska, to a girl بچه‌ها با اینکه خواننده آسیایی هم ببینید چه لهجه‌ای داره، لهجه غلیظ آمریکایی. but this time he won't go. قشنگ کانتری آمریکایی میخونه انگار از ناف تکساس اومده. بچه این سمت چپیه رو نگاه کنید، قشنگ خماره خماره. Right by myself. ببین پشما همون پیرمرده داره میخونه که تا الان فکر کردیم همچی فقط نشسته داره انگوش تکون میده. خیلی باله. We'd like to give you my form من که here on خرگیر guitar شدم، vocals. خیلی خوبه آهنگا، کوالیتی ساوند عالی. غذا تاکوی ماهی دیگه چه شود این شب. اینجا وارد هتل گلکسی شدیم. ببینید چقدر این هتل بزرگه که اینجا الان ماکتش رو میتونیم ببینید. 3 تا برج بزرگ داره و همچنین این وسطاش هم احتمالا همین مال فروشگاهشه. حالا ما یکم توی مغازه هاش را رفتیم، خیلی تم عجیب غریب خارق العاده ای نداره ولی کلا تم لابیش یکم قشنگه. این شما و این هم آخرین هتلی که امشب بهش سر میزنیم، هتل پاریسیان که تم پاریس داره. الان دیگه وقت کردیم بیایم داخل این هتل هم بهتون نشون بدیم. این هتل هم حسابی نقش و نگارای قشنگ و خاص خودشو داره. این راه رو هم قسمت مغازه هاشه که میبینید خیلی تم طلایی سفید کار کردن به راه روهاشون. و یه اتاق قشنگ دیگه با کلی مجسمه پیدا کردن. اینجا هم قسمت فودکورتش بوده که دیگه الان همه مغازه‌هاش بستن. این لابیشو ببینید چه کردن. ببینید اینو بیشتر این لابیشو شبیه قصر ورسای درست کردن، خیلی شباهت داره. ما کلی سعی کردیم ایفل تاورش رو پیدا بکنیم ورودش رو. ما باید از این پله وارد قسمت در واقع پایینی برج ایفل می شدیم که پیداش نکردیم، ولی از همینجا رضایت میدیم و با این برج ایفل زیبا خداحافظی میکنیم. حالا دیگه داریم برمیگردیم به هتل خودمون استودیو سیتی. گفتیم یه کوچولو هم داخل استودیو سیتی رو بگیریم. اینجا هم همه چی دیگه شاتداون شده و رستوران همه بسته. اینجا هم ورودی کازینوهاش همه جا اینجوری میبندن و سکیوریتی گذاشتن برای چک کردن پاسپورت و آیدی. یه چیزی که خیلی توی استودیو سیتی بهش افتخار میکنن اینه که یه دونه واتر پارک، یه دونه پارک آبی خیلی خیلی بزرگ داره. اونم تازه با این که ما اینجا هتلمون رو گرفتیم برای ما هم حتی مجانی نیستش. اینم آخرین منظره های ما از ماکائو. ساعت 7 صبح. بچه این پلی که الان روشیم جزیره پایینی، جزیره تایپا رو که بخش دوم ماکائو هست و به بالاییش وصل میکنه که جزیره اصلی ماکائوه. اینجا الان ترمینال کشتیه. ما دیگه 1 ساعت قبل حرکت اومدیم که ریسک نکنیم چون بالاخره کشتی بین المللیه، ولی مثل اینکه خیلی زود اومدیم. اینجا سالن انتظارشه که سوار کشتیمون میکنن از اینجا. اینم فضای بیرونش. داستان کشور ماکائو هم به سر رسید. اگه هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. ادامه سفر رو از ولاگ بعدی دنبال کنید.